ای عشق همیشه حاضر زنده در تمام هستی، پروردگار عشقم. امروز با تمام آنچه بر من گذشته به سوی تو می آیم. دیگر نمی خواهم چیزی را با خودم حمل کنم. دیگر نمی خواهم آماده دفاع باشم. دیگر نمی خواهم از عشق بترسم. می خواهم با همه وجودم در آغوشت باز گردم. دوباره نرم شوم، اعتماد کنم، عاشق باشم. فقط می خواهم برای این لحظه بنشینم و نفس بکشم. دستهایم را روی قلبم بگذارم و به یاد بیاورم من هنوز اینجا هستم. هنوز قلبم می تپد. هنوز نفس در سینه ام جاری است. هنوز می توانم عشق را احساس کنم. هنوز فرصت‌هایی هستند که تجربه نکردم و نمی‌دانم چقدر زیبا هستند. پس شکر می‌کنم. شکر برای همین لحظه، همین زندگی ناتمام و شگفت‌انگیز. پروردگارم،